تو امروز از من رفتی. بله، رفتی و قلب دلم رو شکستی. میدونی من گناهکارم. گناهم این بود که تو رو از جانم زیادتر دوست داشتم. از رشک زیاد دلم میکفید. تو رو نمیگذاشتم که به من به کجای بروی. تو رو حتی میزدم به بیگانگان لبخند مکن. تو رو از همه رشک میکردم، اما تو هیچ یک از گفته های مرا نکردی. در آخر پرتافتی مرا. میانی آب و آتش، درونی خار و خس تنها ماندم. میگفتم که به تو چگونه تحمل میکنم، به تو چگونه زندگی میکنم. اما بعداً با مرور زمان اما چی دیگر گم میشده است. به تو زیستن هم توانستم، به تو خوشبخت شده هم توانستم، به تو همه کارها را کرده توانستم من. اما تو را از خاطرم دور کرده نتوانستم، چون که من در حقیقت تو را دوست می داشتم. در حقیقت میفهمی ای یاری به وفای من، تو مرا عذاب دادی. قلب دلم را شکستی.